به نام خدا، از قرزاده هستم با یک فیلم آموزشی جذاب دیگه، پر از نکات طلایی دیگه، در خدمت شما عزیزان دل خودم هستم. انشالله که هرچه هستین دلتون شاد، تنتون سالم باشه. یک ستاپی براتون آوردم که انشالله هر وقت در مارکت شاهد این ستاپ ها بودید راحت ترید خودتون رو انجام بدید. این ستاپ دو نوع ورود داره که خدمتتون عرض میکنم، توصیه میکنم حتما نکاتی که خدمتتون عرض میکنم باید در این ستاپ بیفته و بعد وارد معامله بشید. عجله نکنید، از استاپ خوردن هم نترسید. با این ستاپی که میخوام بهتون یاد بدم خیلی راحت این ستاپ بارها تکرار میشه تو مارکت، در جفت ارزهای دیگه و در این کامودیتی طلا اتفاق میفته و در کریپتو که تا دلتون بخواد. و دوستانی که تازه به کانال بنده اضافه شدن حتما از قسمت پلیلیست استراتژی پیشرفته کندل به کندل رو مشاهده بفرمایید. دوستانی که تا این لحظه عضو کانال تلگرام بنده نشدن که آیدیش الان اینجوری براتون ظاهر میشه، حتما عضو بشید. خبرهای خوبی در راه داریم ان شاءالله براتون. کانال تلگرام رو از دست ندید دوستان. خب بریم روی چارت طلا و ببینیم این ستاپی که براتون آوردم چیه. ببینیم بچه‌ها، من قبل از این وارد این توضیح این ستاپ بشم دو تا نکته است خدمتتون رو عرض کنم، بعد میرم سراغ این ستاپ. ما معمولا وقتی که یک لگ شارپ اتفاق میفته دو تا سناریو برای ما محتمله. یا بعدش میاد اصلاح میکنه، این اصلاح ممکنه به صورت تک لگ باشه، یه دفعه با یک موج بیاد پایین، حالا این اصلاحات خودش باز دنیایی داره. یا به صورت مثلا تک لگ بهش میگن. مثال بزنم براتون که شما متوجه بشین. ببینید اینجا رفته بالا، تک لگ اومده پایین. یا مثلا به صورت فراکتالی عمل میکنه. یعنی چی؟ یعنی به صورت زیگزاگ میاد بالا میاد پایین، یعنی کف و سقفای بالاتر و پایینتر از خودشو میاد میزنه. ببین اینجا، حالا اینجا من کم درستش کنم، سقفا پایینتر از سقف، کفا پایینتر از کف قبلی و سقفا پایینتر از سقف قبلی. به این میگن فراکتال، زیگزاگ. حالا اینا هر کدوم ستاپای خاص خودشو داره. یا وقتی که یک لگی که میاد زده میشه دچار یک تریدینگ رنج میشه، یا بهش میگن نایه تی آر. یعنی زمانی که میاد پایین اصلاح میکنه دوباره 100% این اصلاح رو برمیگرده، یعنی سقف و کفای پایینتر از خودش نمیزنه. مارکت به این تمیزی که من دارم میکشم انجام نمیشه، اما خیلی راحت ما میتونیم اینجاها مثلا تی آرای خودمون چیکار کنیم، پیدا کنیم، رسم کنیم به عنوان مثال. و وقتی که اینجا میاد یک لگی رو میزنه، اینجا دقیقاً تو نایه تی آر ما قرار داره. اینجا نگاه کنید بچه‌ها، اینجا تو این نایه تی آر من هستم، این تی آرای من هست، یعنی من در نایه تریدینگ رنج قرار دارم. خیلی راحت میتونیم بعد از شکست اینها شما وارد معامله بشید. حالا برای همینا هم کلی ما داستان داریم، کلی ستاپ داریم و کلی نکات داره توش که خیلی باید دقت کنید. حالا اینجا نگاه کنید بچه‌ها، میرم سراغ اصل ستاپ معاملاتی که میخوام به شما عزیزان توضیح بدم. وقتی که یک لگ شارپی دارم میاد بالا، بعد از این لگ شارپی من دیگه شاهد اصلاح نیستم. شاهد چی هستم؟ این لگ داره میره بالا و من شاهد یک فشردگی هستم رو به بالا. ببین فشردگی هستم رو به، یعنی دقیقاً یک شارپ و بعد شروع میکنه به یک فشردگی. سقف‌ها بالاتر از سقف قبلی، این کف‌ها بالاتر از این کف قبلی. قانونی که من همیشه واسه خودم و واسه شما عزیزان میذارم، استراتژی رو نباید دستکاری کرد. اگر من میگم به این کف یا به این که اینجا میگم بین این دوتا، من به این میگم کف. چرا؟ چون این لگ باعث شده قیمت بیاد بالاتر از قیمت قله قبلی قرار بگیره. پس من اینجا دوتا کف معتبر دارم واسه خودم رسمش کنم. ببین بعد از یک لگ شارپ سقف بالاتر از سقف قبلی، یک کف اینجا دارم که بسیار بسیار معتبره و یک کفم کجا دارم؟ یک کفم اینجا دارم که همون ایندیوسمنت خودمون میشه. دوستانی که با این اصطلاحات آشنا نیستن من ازشون اینجا عذرخواهی میکنم اگه وقتی آزارشون میده این اصطلاحاتی که من به کار میبرم، ولی حتما اگه برن تو پلیلیست اینها رو مطالعه بفرمایند یا ببینن خیلی ارتباط خوبی با این اصطلاحات میگیرن. اینجا نکنید من بعد از یک حرکت شارپ دوچار یک چی میشم؟ بگید یک
حالت فشردگی. اگر این همراه باشه با واگرایی، یعنی توی مباحث واگرایی توضیح دادم خدمتتون، ببینید اینجا دیگه میشه واگرایی فوق العاده جذاب میشه. یعنی اینجا نشون میده که قیمت دیگه به احتمال زیاد، نمیگم 100% میخواد برگرده، اما یکی از نشونه‌های برگشت قیمت اینه که این سقف‌های من با بدنه شکسته نباید بشه. حالا اینجا یه کوچولو اومده چیکار کرده؟ با بدنه شکسته. ببینید ما باید همه چیز رو صادقانه به شما بگیم، اشکالی نداره. اینجا اگر با بدنه شکسته نمیشد فوق‌العاده عالی بود. حالا نگاه کنید، این که با بدنه میاد میشکنه، یعنی اگه اینم شادو بود که عالی بود. حالا این که میاد با بدنه میشکنه اشکال نداره. من باید صبر کنم این کف من اگر قرار این قدرت با این تقاضا با این لگ باشه، این کف نباید با بدنه بشکنه. ببینید من چه نکاتی دارم خدمتتون عرض میکنم، اینا رو جایی بهتون نمیگن دوستان. همیشه این سوال از من میپرسن آیا اصغرزاده شما که همه مطالب رو در یوتیوب میگید، در دوره هاتون چی میگید؟ اینها رو باید بری از دانشجویان بپرسی که چه چیزایی رو بهشون یاد میدم. دوستانی که اسمارت مانی پلاس اکشن اینا رو پاس کردن، به سود مستمر نرسیدن، حالا میان در این دوره ها به سود مستمر میرسن. رازش اونجاست. اینجا نگاه کنید بچه‌ها، میاد با بدنه میشکنه، اینجا پر قدرت میاد با بدنه میشکنه. وقتی که این شکست با بدنه صورت میگیره دیگه این بدنه واسه من فایده نداره. این قدرت در لگ اول، من همیشه گفتم، خوب گوش کنید بچه‌ها، نکته میخوام بهتون بگم که تا حالا شاید بهش اشاره نکردم. اینجا نکنید وقتی لگ اول من با یک تقاضایی داره میره بالا که این تقاضا باید برای من ثابت بشه، یکیش همینه، شکستن این سقف‌ها با بدنه. وقتی که میخواد بیاد پایین، این لگ دوم خیلی برای من مهمه. ما توی استراتژیمون تک لگ عمل نمی کنیم، دو لگ رو باید ببینیم. لگ اول میره بالا، لگ دوم میاد پایین. این لگ دوم که میاد پایین یک سری نشانه هایی باید داشته باشه که من بدونم واقعا قدرت در این لگ واسه من تایید شده. نشونه اولش که اینجا میاد پایین با قدرت، اولین کف منو میشکنه، پس این بیو اس به درد من نمیخوره اینجا. پس این شکست با بدنه بیو اس نیست، حالا این شکست با این بدنه به درد من نمیخوره. اینو فیکه، اینو بریزش دور. اگه اینجا رو با شادو میزد این درسته، این قبول بود، کاملا من قبول دارم. قدرت با خرید داره، با قدرت داره میاد میزنه. همینجا پرانتز باز کنم برم اینجا. اونا که سبکای پراس اکشن کار میکنن با خوشم میگن آیا اصغرزاده این یک لگ اومده پایین با دو لگ رفته بالا، عذرخواهی میکنم، پس چرا بعدش رشد میکنه؟ این همون نکاتی که ما سر کلاس به بچه‌ها عرض و تقاضا رو که یاد میدیم تازه متوجه میشن، گول این یک تک لگ و دو لگ رو نخورن. توش کلی نکته است که بعد اینجا همه ما بچه‌ها منتظر بای هستیم. اینجا خیلی هم منتظر چی هن؟ منتظر اینن که اینجا تازه بیاد بریزه، ولی ما اینجا تازه چیکار میکنیم؟ بایمون رو میگیریم. خیلی اینجا میان سل میگیرن متاسفانه، در حالی که سل باید تو سقف گرفته بشه. حتی ما اینجا اصلا سلر نیستیم اصلا به هیچ عنوان. ما منتظریم که اینجا بیاد در راستای روند بایمون رو بگیریم. نکاتیه که بسیار بسیار اینجا مهمه. حالا پس من میرم دوباره توضیح میدم خدمتتون. دلم نیومد این نکات رو خدمتتون نگم. اینجا نگاه کنید، من با یک لگ میام بالا، بعد دوچار یک فشردگی میشم، آخرین کف من داره پر قدرت میاد میشکنه. این شکست تو ذهنت داشته باش و بعد یک شکست دیگه بهت نشون میدم، بعد خودت این شکست رو با اون شکست ها بیا مقایسه کن. یا باید دو تا نقطه ورود داریم، یا این کفا رو به هم دیگه وصل میکنیم. این حالت اینجا هم که سقف منه دیگه، این حالت چیه بگید؟ این حالت، حالا خیلی میگن اینجا الگو شکل گرفته، من به این الگوها کاری ندارم، من فقط به عرض و تقاضا کار دارم. کف من پر قدرت میشکنه، این کف آخر منه، اینجا هم پر قدرت داره با بدنه میشکنه. وقتی که میاد پول بک میکنه نگاه کن، ببین این که این نکته به جا گفتم، وقتی که داره پر قدرت میاد بالا چه اتفاقی میفته؟ با بدنه میشکنه، دوباره با بدنه میشکنه. یعنی چی؟ یعنی این قدرت با ریزشه، این ریزشه به من ثابت کرد این قدرت نداره. حالا خیلی میان این تعداد کندلا رو میشمارن، اصلا اینا رو نمیخواد بشمارید. این کف با بدنه میشکنه، ولی وقتی میاد پول بک میکنه با شادو میزنه.
یعنی اینجا تو پول بک وارد معامله شید، اینجا وارد معامله شید، استاپ تو اینجا بذارید، قشنگ میریزه. ببین چه ستابی رو بهت هدیه دادم، با قدرت میریزه. این پول بکش باشه، اگه این پول بکش با بدنه بود داستان فرق میکرد بچه‌ها. ما وارد یک سناریو دیگه باید اینجا بشیم. خیلی اینا مهمه. پس سعی کنید مارکت رو با این اندیکاتورها یاد نگیرید، فقط با عرضه و تقاضا. توصیه من به شما عزیزان اینه، اگه میخوای بری تو سود مستمر باید مارکت کف دستت باشه، وگرنه همش به این و اوور میخوری ها، یعنی همش تو ضرری. به شدت این نکات مهمه. اینجا میاد واگرایی میزنه، فشردگی رو دارم، سقفا با ریت که شادو به شادو بشه. اینجا یک ترند لاین رسم میکنم. یکی از نکاتی که توی رسم یا ورود با ترند لاین ها هستش که اگه بخوام خدمتتون بگم اینجاست. ببینید بچه‌ها، من معمولا خودم به شخصه اگر بخوام با ترند لاین وارد معامله بشم، خب سعی میکنم این شکست من در همین ابتدا اتفاق بیفته. اینجا ارزش داره، مثل اینجا. نه ای که ترند لاین من اینجا باشه، مثلا به عنوان مثال، خب مثلا اینجا پایین تر باشه، بعد تازه اینجا بیاد تازه چیکار کنه؟ شکست اتفاق بیفته. این همه مسیر اومده، این شکست حساب نمیشه بچه‌ها، اصلا نمیشه. اینجا هم با این شکست ها وارد معامله نشید. سعی کن در همون ابتدای ریزش، نهایتا دیگه با کندل دوم، اونم با بدنه، و از همه مهمتر اگه با FVG باشه که خیلی عالیه. اگه داستان FVG نمیتونید، 2 تا فیلم تو کانال گذاشتم، برو حتما FVG ها رو ببین. اینجا نگاه کن، فوق العاده مهمه، فوق العاده مهمه. میاد میشکنه پول بک، خودت داری عرضه رو توش میبینی، بعد این لگ میاد چیکار میکنه؟ فشار این فروشو با این پول بک شادوها تایید میکنه. پس بذار لگ دوت شک بگیره. اما بعضی وقتا مثل اینجا دوباره نگاه کنید، میاد پایین، دوچار یک فشردگی میشن. اینجا بهتره، ببین بعد از یک فشردگی معمولا 3 سقف رو دارم. نگاه کنید، یا اینجا یک شارپ میریزه، بلا فاصله من 3 کف رو دارم اینجا. ببین 1 2 3 کف رو دارم. حالا اینجا میتونم بیام یک ترند لاین رسم بکنم. شکست رو نگاه کن خودت، با FVG، دقیقاً با FVG. هر دفعه که خورده به اینجا با شادو پس افتاده. حالا اینجا با FVG میشکنه و این میشه FVG. رنگش هم حالا عوض میکنم که قاطی نشه. این FVG منه. ببین این FVG منه. حتی میاد مصرفش هم میکنه، کاری بهش ندارم. پول بک، و بعد اونم پول بک نه با بدنه، باز هم با شادوی کندل. اینقدر نکته داره مارکت بچه‌ها، اینقدر این عرض و تقاضا مهمه که خودتون بعد متوجه میشین که از چرا این از اینجا رشد کرد. ببین چقدر زیبا. حالا حتی شما میتونید اینجا بیاد این آخرین سختم با چیکار کنه؟ با بدنه بشکنه. ببین چقدر مهمه اینجا. حالا من اینا رو اینجوری نشون میدم برای شما، با بدنه میشکنه. ببین میتونی بعد باهاش راحت بگیری. این ستاب رو سیو کن، عکس بگیر، چند بار ببینش، برای خودتون مارکت برو واسه خودت چیکار کن؟ انجامش بده. بسیار بسیار مهمه این نکاتی که دارم خدمتتون عرض میکنم، بسیار بسیار. و معمولا بعد از یک حرکت شارپی که اتفاق میفته، این نکاتی که خدمتت گفتم وقتی میفته تا ابتدای این شروع شارپ میتونه بیاد پایین. من یک مثال از بیت کوین برای شما عزیزان بزنم که دیشب سر کلاس بودیم، برای بچه‌ها داشتیم تحلیل می‌کردیم. اینجا بود که من این نوایی برای بچه‌ها کشیدم و گفتم به احتمال زیاد تا اینجا میتونه قشنگ بیاد. اینجا نگاه کنید، بعد یک حرکت شارپ دقیقاً واگرایی رو نگاه کن، چه واگرایی قشنگی زده. ببین واگرایی رو چقدر زیبا داره میره. ببین دیگه اون داستان واگرایی که برای شما کشیدم، بریم واگرایی رو نگاه کنیم، فیلم‌ها چه نکاتی بهتون گفتم تو مارکت. دیگه بالای 70 نباید بیاد. اینا رو جایی پیدا نمی‌کنید، منتی نیست ها. حداقل نهایت استفاده رو ببرید. اینجا نگاه کنید، سقف‌ها همه داره چی میشه بچه‌ها؟ شادو به شادو. اینجا نگاه کنید بچه‌ها، خودتون متوجه میشید دیگه. اینجا من اینجا دیگه تقاضایی ندارم. ببین همه شادو به شادو. ببین اینجا دیگه عرضه چی نیستش که تقاضایی نیست. اگه اینا یکیش با بدن بسته بشه داستانش متفاوت میشه. بعد میاد پایین دوباره میره بالا، استاپ ها رو میزنه. این گلفی که
بعد از زدن یک استاپ هانت ایجاد میشه، خودش یک اعتبار و معنای دیگه ای تو مارکت داره. با همین این گلفی که اینجا زده میشه، حتی با این گلف که زده میشه، شما میتونین سلر باشید، تیپی دوتا راحت بهت داده، دوباره میاد بالا، نایه رو از دست نده. این نایه پی آی شماست، نایه بسیار قوی شماست. ببین کاملا قویه این ناحیه، ضمن این که باز دوباره با شادو و بعد دیگه شروع میکنه به ریزش کردن. فوق العاده مهمه. حالا آیا از قضا بعدش قراره چه اتفاقی بیفته؟ این کف شما رو با بدنه شکوند، ریخت. دوباره این کف خیلی برای من مهمه که با چی شکسته بشه، که بعد شروع میکنیم به سناریوی بعدی چیدنمون. ببین دقیقاً حرکت شاب زیگزاگ، زیگزاگی که انتهاش همه داره شادو به شادو میشه. این ستاپ رو برو حفظ کن، برو یاد بگیر، برو نگاش کن، هر کاری دوست داری عکس بگیر جلوی لپتاپت بذار، برو تو مارکت ببین چند بار اتفاق میفته در هفته، تعداد معاملات رو بیار پایین تا استرست کم بشه. یک دعایم به جون من بکن، حمایت کنین از کانال من، معرفی کنین به دوستانتون، در خدمتتون هستم. انشالله که همیشه سلامت باشین، پرسود باشید. بدرود.